استان تهران. امروز با هم اومدیم ایرانشهر قدم بزنیم. آگست 2026 شهریور 1405. اینجا خیابون ایرانشهره. ما الان داریم میریم به سمت جنوب که میخوره به خیابون طالقانی و خیابون انقلاب. اوه چه خوش رنگه. بریم یه سر بزنیم به آب میوه بستنی فروشی ننه آقا سر خیابون عراق. سمت چپم خیابون برف فروشانه. یه دونه داشتی که بودم زمینیاره؟ آبگیری در حضور مشتری. سر خیابون دهقانی کافه آندورانووا. روی طبیعت میاد بچه ها. یه گلای زیبا. الان داریم میریم به سمت شمال که میخوره به خیابون کریم خان زنده. سمت راستمونم پارک هنرمندانه. خیلی داره قهوه میخوره. آره بچه ها راستی اگه دوست داشتین میتونین با دکمه تانکیو از ما حمایت کنین. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. مرسی ازتون و حتما بهمون بگید که دوست دارید کجا رو با هم قدم بزنیم. ببین جلوته اوه پشما اینه. هاپو سلام. بله امنیت ملی مواد مخدر میتونی گیری؟ مواد مخدر نه این سلام. یافت جنازه است. جنازه پیدا میکنه. ما یه جنازه داریم ایستاده سلام. یکی رو بده. اگه این هاپوه میشه کاری نداره؟ میشه باشی عکس بگیری؟ خیلی ببین اتشاف نباشه. بریم. خیلی نازک. خب پارک رو رد کردیم رسیدیم به خیابون بهشهر. ممنونم مرسی. نگرفتی رسیدیم به خیابون نوشهر. الان اومدیم این ور خیابون یه سر به نونوای سنگکی اینجا بزنیم.
پر نخید تو تنور بگیرن. اینجا ترین اون استان تهران. مرسی ازتون. خداحافظ. بچه‌ها مرکز شهر کلا حس و حال و وایب و استایل مخصوص خودشو داره. شلوغه. داریم میرسیم به فست‌فود ایرانشهر سر خیابون دهقانی‌نیا یا خسرو سابق. سمندریان به به.